امشب در 24 چهار گوشه ایران صحنه اعتراضات سراسری. سر دادن شعار آخوند باید گم بشه در قم، سنگباران ماموران امنیتی در این شهر و نقاط دیگه. در لرستان هم خودروهای مقابل یک کلانتری به آتش کشیده شدند. ادامه درگیری نیروهای امنیتی و معترضان در تظاهرات امروز. خبرگزاری فارس وابسته به سپاه اعتراضها رو به کشورهای خارجی مرتبط کرد. انتشار گزارش‌ها از آماده باش در اسرائیل از حمله غافلگیرانه جمهوری اسلامی. گزارش‌ها میگن تهران برای فرار از بحران داخلی شاید دست به حمله بزنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اعتراضات در ایران برای پنجمین شب ادامه داره. اعتراضات از صبح در نورآباد لرستان، مرودشت، لردگان، عراق و تهران با شعارهای ضد حکومتی و در مواردی در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی در جریان بوده. تصاویر ارسالی به ایران اینترنشنال نشون میده ماموران حکومتی در مرودشت و لردگان به سمت معترضان شلیک کردند. بر اساس این گزارش‌ها جو امنیتی سنگینی با حضور گسترده ماموران حکومتی در نقاطی از تهران برقراره. آخوند باید گم بشه. آخوند باید گم بشه. نگیر نوکرتم پیل نگیر. تا خون کفن نشود این وطن نشود. مرد دیکتاتور. این جنایت آخونده. ماشینای نیروی زمین داره میسوزه. شب جمعه 11 دی ماه گوهردش 11 دی. مردم رو متفرق میکنن. این یه قسمتی از جمعیته. همکارم مراد ویسی از واشنگتن به ما پیوسته. مراد، از روزهای اولی که این اعتراضات شروع شد همه در تردید بودن که تا چه اندازه میتونه ادامه پیدا کنه، چقدر میتونه گسترش پیدا کنه، آیا فقط محدود به بازار میمونه. تا این لحظه که تقریبا یک هفته گذشته، 5 روز، به نظر میرسه که سر باز ایستادن نداره و کم و بیش با همون موج اولیه داره ادامه پیدا میکنه. همینطوره. با سلام به شما و ملت فهیم و شجاع ایران. 4-5 نکته رو میتونم در جمع‌بندی اعتراضات در این 5 روز خدمتتون عرض کنم. اولا اینی که ما دیگه شاهد اعتراضات ایران هستیم، ملت ایران. دیگه یک جای خاص، دو جای خاص، یک قشر خاص، دو قشر خاص نیست. بازاری فقط نیست، همه مردمه. در فقط تهران نیست، در 4 گوشه کشور است. از جنوب، از کیش و قشم تا شمال، بابل و رشت، خراسان، سبزوار، غرب کشور، مرکز کشور، همه هستن. این در واقع اعتراض ملت.
نکته دوم اینه که من معتقدم این مردمی که الان این همه پرشور میان و حکومت رو مستاصل کردن، این رو در نظر بگیریم. اینا در شرایطی دارن میان که جمهوری اسلامی اجازه راهپیمایی آزادانه نمیده. اگر اجازه راهپیمایی آزادانه میداد مثل کشورهای دیگه، 10 برابر این مردم میتونستن میومدن و عمق نارضایتی رو میشد فهمید. جمهوری اسلامی به رغم اینه که خشونت میکنه، میبینیم که در همه کشور علیش اعتراض. این نکته دوم. مهمترین نکته‌ای که میتونم بگم در مورد این اعتراضات، حقانیت مردم در استدلالشونه. مردم میگن شما حق انتخاب آزاد برای ما به رسمیت نشناختی، 47 سال اجازه انتخابات آزاد ندادی، بازی در آوردی، ما اومدیم خیابون. اجازه همه پرسی ندادی، رهبر اومد گفت مردم نمیفهمن همه پرسی برگزار کنیم، تحلیل سیاسی ندارن، مردم اومدن خیابون. راهپیمایی مسالمت آمیز اومدن، زدید اونها رو، اومدن خیابون. 47 سال تقاضای برگزاری راهپیمایی کردن، به بهانه‌های مختلف گفتید که ما مثلا یه جایی رو در هر شهر در نظر میگیریم برید تو استادیوم اعتراض کنن، آخرش هم اجازه ندادید. 47 سال هم هر کی تقاضای مجوز راهپیمایی کرد بهش اجازه ندادید. بنابراین مردم حقانیت استدلال دارن در این اعتراضاشون. استدلالی هم که میکنن اصلا جمهوری اسلامی نمیتونه جوابش بده. مثال عرض میکنم، الان اگر مردم نیان تو خیابون، جمهوری اسلامی فردا چیکار میکنه؟ انتخابات آزاد برگزار میکنه؟ نمیکنه. همه پرسی برگزار میکنه؟ نمیکنه. اجازه راهپیمایی به مردم میده؟ نمیده. بنابراین خود جمهوری اسلامی کاری کرده که مردم اومدن. نکته دیگه‌ای که میتونم عرض کنم، تکثیر شجاعته. مردم شهرهای مختلف همدیگر رو نگاه میکنن، میان بیرون. ما شاهد این هستیم هر روز شهرهای جدیدی اضافه میشن. امروز قم اضافه شده. سقوط جمهوری اسلامی در زادگاهش. قم موقعی که اعتراض میکنه یعنی سقوط جمهوری اسلامی در زادگاهش. این خیلی به نظرم مهمه و مجموعش رو موقعی که داریم نگاه میکنیم، به نظرم حربه و ترفند تعطیل کردن استانها جواب نداد. دلیلش هم این بود به شعور مردم توهین شد. مردم میدونستن حکومت به خاطر سرما نیست که 25 استان تعطیل میکنه، میخواد اعتراضات از نفس بندازه و مردم چون به شعورشون توهین شد اومدن وسط و دوباره اعتراض کردن و به نظرم یه اعتراض ملیه و مردم یک نکته‌ای که خیلی پررنگ تو ذهنشونه، یه حسی در ذهن مردم هست که امیدواریم این دفعه بیفته و 3 مطالبه مشخص هم دارن: مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر خامنه‌ای، این یکی. 2 اصل نظام ولایت فقیه قبول نداریم، اون باید بره. و 3 به شکل بسیار پررنگی هم می‌بینیم که از شاهزاده رضا پهلوی حمایت می‌کنه. مراد لطفاً با ما بمون، میخوام یه بخش دیگری از تصاویری که در این ساعت گذشته به دست ما رسیده رو پخش بکنیم، از جمله درگیری ماموران امنیتی و معترضان در نورآباد لرستان. نورآباد لرستان. مرگ بر خامنه‌ای. 11/10/401 نورآباد لرستان.
همچنان با همکارم مراد ویسی هستیم. مراد، طبیعتا اینا اولین اعتراضات این شکلی در ایران نیست. بارها در 40 سال گذشته، به خصوص در یکی دو دهه گذشته، اعتراضات این چنینی در تهران و شهرهای دیگر بوده. هر دفعه هم حکومت سرکوب کرده، دوباره چند سال بعد یا چند ماه بعد تظاهرات دیگری بود. خامنه‌ای هم که روی کردش مشخص، تیپی نیستش که بگه خیلی خب مردم منو نمیخوان یا اعتراضات خیلی گسترده است پس من میذارم و فردا میرم مسکو یا کاراکاس. چه اتفاقی به نظرت باید بیفته که این تجمعات پراکنده ولی قابل توجه به چیز میلیونی تبدیل بشه که دیگه حکومت توان و تاب مقاومت در مقابلش رو نداشته باشه؟ به نظرم اونی که باید بیاد خیابون که ملت اومده، ملت الان یه سوال مشخص داره و اون اینی که میگه من چند ماه میام در خیابان حاضر میشم، گام بعدی باید چی کار بکنم؟ من فکر میکنم این سوالیه که انتظار داره پاسخ داده بشه، چون هر بار که اومده در خیابان انرژی خودشو گذاشته، توانشو گذاشته، دنبال این سواله که من باید حرکت بعدیم چی باشه و این حرکت بعدی رو خب رهبران سیاسی باید جواب بدن. مردم اومدن و این سوال رو دارن، اون سوال نهاییه که به نظرم تعیین کننده است، یعنی این انرژی که وجود داره به کجا میخواد ختم بشه، به کجا بخواد ختم بشه. رهبران سیاسی داخل، رهبران سیاسی خارج، کی به طور مشخص کی منظورته؟ فکر میکنم الان مردم مشخصا دارن شاهزاده رضا پهلوی رو صدا میزنن و این مسئولیت متوجه ایشونه، همچنان که محبوبیت متوجه ایشونه، همچنان که ملت داره ایشونه صدا میزنه. به نظرم این سوال رو هم از ایشون دارن و تا الان هم در 3-4 روز گذشته شاهزاده رضا پهلوی خیلی خوب عمل کرده، بیانیه داده، مشخصا خیلی عملیاتی تر داره وارد میشه نسبت به دفعات گذشته. به مردم گفت بیاید تسخیر خیابان کنید، گام اول. به نیروهای سرکوبگر گفت که در کنار حکومت نایستید، ریزش کنید. گفت ما داریم بسیج میکنیم کارهای رو در داخل، با نظام بین الملل هم داریم صحبت میکنیم. من شاهزاده رضا پهلوی رو فکر میکنم این بار نسبت به دفعات گذشته عملیاتی تر و میدانی تر صحبت میکنه و این یه دلیلش هم اینه که ملت با صدای بلندتری داره شاهزاده رضا پهلوی رو صدا میزنه و فکر میکنم اینی هم که شاهزاده رضا پهلوی داره روشن‌تر به مردم توصیه میکنه که چیکار بکنن و خودش هم داره میگه که چیکار میکنم، محصول اینی که خب مردم یه دو قطبی رو نشون دادن، گفتن خامنه‌ای رو نمیخوایم و با صدای بسیار بلندی گفتن ما شاهزاده رضا پهلوی رو میخوایم. من فکر میکنم اون اتفاق نهایی که میفته محصول ارتباط مردم با رهبرانی مثل شاهزاده رضا پهلویه که این انرژی در نهایت چجوری میتونه بره جمهوری اسلامی رو جاکن بکنه. این رو هم میخوام بگم که در این معادله‌ای که شکل گرفته سکوت خامنه‌ای نشانه ترسشه. 5 روز الان کشور شاهد اعتراضاته ولی خامنه‌ای سکوت کرده، نشانه نوعی بزدلی سیاسیه. برعکسش میبینید که شاهزاده رضا پهلوی ظرف 5 روز گذشته تقریبا هر روز به طور متوسط یک پیام داده و خیلی روزانه داره با مردم ارتباط برقرار میکنه و من فکر میکنم این پختگی همزمان با هم داره میره جلو. هم ملت داره پختگی بیشتری از خودش نشون میده، هم شاهزاده رضا پهلوی ضمن پختگی بیشتر داره یک نقش عملیاتی تر و یک نقش میدانی تر و یک نقش راهبردی تر به خودش میگیره و اون حسی که در بین مردم هست که این دفعه مردم امیدوارن که اتفاق بیفته و حکومت بره. من فکر میکنم هم مردم، هم شاهزاده رضا پهلوی، هم تحلیلگرای سیاسی دارن حد اکثر تلاشش خودشونو میکنن که این امید و آرزوی ملت محقق بشه. کار ساده ای نیست، کار سختیه، ولی ملت ایستاده و رهبرانی مثل شاهزاده رضا پهلوی هم وایسادن که این کار به سرانجام برسه و ما سرانجام ایرانمون رو از جمهوری اسلامی پس بگیریم و حتما پس خواهیم گرفت. طبیعتا این شعارهایی که در حمایت از او میدن سرمایه سیاسی شده الان برای او، ولی حتی قبل از این اعتراضات هم اپوزیسیون همه یک پارچه نبودن. همین الان هم خیلی ها هستن که همین روزایی که اعتراضات داره صورت میگیره به اعتراضات میپردازن، ویدیوهاش رو به اشتراک میذارن، ولی طبیعتا اونهایی که استکاکی با او دارن یا خیلی شاید همراه او نیستن اون تیکایی که شعار در حمایت او میدن رو پخش نمیکنن یا میگن این فقط بخش کوچکی از این تظاهرات هست. به نظر میسه که در موقعیت غریبی قرار گرفتن اپوزیسیون
اپوزیسیونی که همراه او نیستند. چه اتفاقی به نظرت از اینجا به بعد خواهد افتاد؟ آیا اونها باید دستشون رو به سمت شاهزاده رضا پهلوی دراز بکنه؟ آیا آقای پهلوی باید دستش رو به سمت اونها دراز بکنه؟ چه اتفاقی میتونه بیفته که این برآیند گروه‌های مختلف به هم ملحق بشن؟ همه ما باید دستمون رو به شکل باز به سمت ملت دراز کنیم و مشتش کنیم به سمت جمهوری اسلامی. ایران متنوع، دیدگاه‌های سیاسی متفاوتی توش هست. شاهزاده رضا پهلوی هم بارها بر این تنوع تاکید کرده. الان جاییه که ما باید هممون گروه‌های سیاسی، جریان‌های سیاسی، تحلیلگرا با عقاید متفاوت، جمهوری‌خواه، پادشاهی‌خواه، همه ملت نیاز به همبستگی و اتحاد داریم. همونطور که شاهزاده رضا پهلوی گفت، الان دستمون رو همه به سمت ملت دراز کنیم. ملت میخواد همه ماها متحد باشیم در مقابل جمهوری اسلامی، چه جمهوری خواه چه پادشاهی خواه. بعد از اینی که از جمهوری اسلامی عبور کردیم، بعدش صندوق رای میتونه مبنا باشه و ملت رای بده و حکومت خودش رو انتخاب بکنه. الان اگر ملت شاهزاده رضا پهلوی رو بیشتر صدا میزنه، بیشتر شنیده میشه، خب این خواست ملته، ولی این نباید باعث بشه که ما همبستگی و اتحادمون از دست بدیم. حرف شاهزاده رضا پهلوی هم اینه که همبستگی و اتحاد مردم، تسخیر خیابان‌ها، همه علیه حکومت جمهوری اسلامی، نیروهای سرکوب هم جدا بشن از اونجا و با این همبستگی بتونیم ایران رو از جمهوری اسلامی پس بگیریم. الان زمان همبستگی و اتحاد ایران متنوع، ولی بعد از اینی که از جمهوری اسلامی عبور کردیم، صندوق رای تعیین کننده خواهد بود. ممنونم از تو. همکارم مراد ویسی از واشنگتن. ماما، اعتراضات در ایران به شدت مورد توجه رسانه‌های جهانی و همینطور مقامات سیاسی قرار گرفته. در فرانسه روزنامه لوموند این تحولات رو گسترده‌ترین موج نارضایتی اجتماعی از سال 2022 توصیف کرده و درباره عبور اعتراضها از مطالبات اقتصادی به مطالبات سیاسی نوشته. همزمان در آلمان نوربرت رودکن، نماینده پارلمان این کشور، گفته خواسته‌های مستمر مردم ایران برای آزادی و همینطور بحران اقتصادی شدید باعث شده بار دیگه مردم علیه حکومت به خیابان‌ها بیان. او گفته ادامه این اعتراضات دیر یا زود قابل پیش بینی بود و تاکید کرده که اروپا باید فشارش رو بر رژیم حاکم در ایران حفظ و تشدید کنه. لیلی نیکفر از بروکسل و مریم رحمتی از نیویورک به ما پیوستن. با لیلی شروع می‌کنم. چه واکنش‌های دیگری رهبران اروپایی داشتن تا اینجا؟ خب امروز هانا نومن، نماینده پارلمان اروپا، چند تا توییت زده بود و همین توییت‌هاش و اسکرین‌شات‌هاش رو در اینستاگرام خودش هم توجه ها رو بهش جلب کرده بود. در مجموع پیام این بود که از اتحادیه اروپا خواسته بود که در واقع یک موضع قاطعانه‌تری در قبال سرکوب معترضان در ایران بگیره. می‌دونیم که چند روز پیش اتحادیه اروپا یک بیانیه مفصلی داد و همچنین به اعتراضاتی که در مشهد در تاریخ 12 دسامبر انجام شده بود اشاره کرد. به نرگس محمدی و حالا دیگر فعالانی که بازداشت شده بودند و از ایران خواست زیر میثاق بین‌المللی حقوق مدنی و سیاسی در واقع دست به سرکوب نزنه و معترضان را آزاد بکنه و اونها را اجازه بده که از حقوقشون برخوردار باشن. اما پیام کلی این بیانیه اتحادیه اروپا به تمام معترضان و تمام اعتراضات بود. به جز اون دانیال ایلخانی پور، نماینده مجلس ایالتی هامبورگ، هم امروز یک توییتی منتشر کرد و گفتش که شرم‌آوره که دولت آلمان موضع قاطعی در برابر جمهوری اسلامی نداره. در کنار اون رسانه‌های مختلف دارن میپردازن، به صورت گسترده هم دارن میپردازن. مثلا رویترز خیلی به خشونت‌ها داره میپردازه، گزارش لحظه به لحظه میده، به صورت دقیق تعداد اعلام نمیکنه، ولی من دیدم در آخرین گزارشش نوشته بود که چندین نفر در اعتراضات بر اثر این خشونت‌ها از طرف ماموران جمهوری اسلامی کشته شدن. رسانه‌های در واقع جریان اصلی مثل لوموند، گاردین به این اشاره کردن که از سال 2022 تا الان این گسترده ترین اعتراضات هست و با اینکه از بازار آغاز شده اعتراضات و به دانشگاه کشیده شده، بعد به خیابان‌ها اومده، اولا که سرعت گسترشش زیاد بوده و بعدش هم از مطالبات اقتصادی خارج شده و الان اعتراضات سیاسی هست.
شبکه‌هایی مثل اسکای نیوز یا یورو نیوز و فرانس 24 هم دارن گزارش‌های تصویری ارائه میدن. ویدیوهایی که حالا به دست ما هم میرسه اونها با تعداد کمتر ولی خب به صورت منظم دارن به روز رسانی میکنن. مثلا اسکای یک گزارشی منتشر کرده بود، یه ویدیویی منتشر کرده بود از تصویر مردم معترض در استان فارس که داشتن سعی میکردن وارد ساختمان دولتی بشن. به صورت حالا منظم این گزارش‌ها در رسانه‌های مختلف دیده میشه. حالا به روز رسانه‌های بیشتر رو هم ما در ایران اینترنشنال مدام منتشر میکنیم. جالب، من حتی ساعت پیش می‌دیدم الجزیره هم که کم و بیش روابط محتاطانه‌ای با تهران داره، خبرنگار هم در ایران داره، مفصل به این موضوع اعتراضات پرداخته بود. مریم، در آمریکا چه در سازمان ملل چه در خود ایالات متحده واکنش‌ها چطور بوده؟ فرداد، از واکنش‌ها در کنگره آمریکا اول شروع می‌کنم. شماری از نمایندگان و سناتورهای آمریکایی با انتشارهای پیام‌هایی حکومت ایران رو مسئول سرکوب، بحران اقتصادی و نقض گسترده حقوق بشر دونستن. مثلا تام مکلینتاک، نماینده کنگره آمریکا، تاکید کرده که مردم ایران سالها هست که تحت شکنجه و سرکوب قرار دارن و آزادی بدون عدالت معنی نداره و همچنین گفته که این اعتراضات نشونه نزدیک شدن روز رهایی مردم ایران هستش. همچنین پیت ریکتس، سناتور آمریکایی، خواستار افزایش فشار بر رهبران جمهوری اسلامی شده و حکومت ایران رو فاسد و سرکوبگر خونده که به گفته او برای حفظ قدرت معیشت مردم خودشون رو قربانی میکنن. همچنین واکنش‌ها داره لحظه به لحظه در رسانه‌های آمریکایی هم بیشتر میشه. میدونیم که همچنین در سطح مقامات دولتی و همچنین در سازمان ملل مطمئناً واکنش‌های بیشتری خواهیم داشت. سخنگوی دبیرکل سازمان ملل گفته که به زودی بیانیه‌ای از سمت دبیرکل سازمان ملل در این مورد منتشر خواهد کرد. میدونیم که فرداد هنوز همه در تعطیلات سال نو هستند و با اینکه همه دارن سفر میکنن اما توجه به شدت به سمت این اعتراضات جلب شده. در سطح رسانه‌ای هم تیترهای اعتراضات در شهرهای مختلف ایران داره در رسانه‌های آمریکایی و جهانی، همونطور که همکارم هم اشاره کرد، بیشتر میشه و هر لحظه پوشش خبری اعتراضات هم بیشتر میشه. اینجا رسانه‌های جریان اصلی آمریکا و همچنین شبکه‌های اجتماعی دارن مفصل به چگونگی این اعتراضات در شهرها و نقاط مختلف بر روی زمین در ایران میپردازن. اغلب رسانه‌ها میگن که اعتراضات اخیر نشون میده که ایران وارد مرحله حساسی شده و این اعتراضات ناگهانی نیست و نتیجه یک اتفاق مقطعی هم نبوده و حاصل سالها فشار اقتصادی، اجتماعی و سیاسیه که به تدریج روی هم تلمبار شده، روی هم جمع شده و حالا مردم دیگه صبرشون به سر رسیده و دارن اینجور به خیابان ها میان و ایستادگی میکنن در مقابل نیروهای سرکوب. اون تصاویری منتشر میشه هر لحظه فرداد که مردم مقابل آبپاشهای نیروهای سرکوب قرار میگیرن و دارن مقاومت میکنن. رسانه‌های آمریکایی به موضوع دیگه‌ای هم که مینویسن اینه که موضوع تورم بالا، سقوط ارزش ریال و همچنین گرانی شدید و ناتوانی حکومت که نتونسته مشکل مردم رو حل بکنه، مردم رو به این نقطه انفجار رسونده و باعث شده که اعتراضات از دانشجوها از بازاریان شروع بشه و به شهرهای مختلف و دانشجوها گسترش پیدا بکنه. به هر حال همونطور که لیلی هم اشاره کرد، مرگبار شدن اعتراضات هم موضوعاتیه که رسانه‌ها دارن بهش میپردازن و چندین مقاله من همین دقایق قبل خوندم که هی داره نشون میده که این اعتراضات با سرکوب شدید نیروهای جمهوری اسلامی داره کشته‌های زیادی رو هم به جا میذاره. مریم رحمتی از نیویورک و لیلی نیکفر از بروکسل، ممنونم از هر دوی شما.
فروغ کنانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت هم به ما پیوسته. خانم کنانی، ممنونم دعوت ما رو پذیرفتید. به نظر میرسه که گسترش اعتراضات اونقدر بوده که توجه رسانه‌های بین‌المللی رو هم جلب بکنم. تو که کمی پیشتر به همکارم هم گفتم، حتی بخش انگلیسی الجزیره که خیلی محتاط معمولا در مورد خبرهای ایران کار میکنن، پوشش قابل توجهی دارن میدن به این اعتراضات. همه ما میدونیم که الان سراسر ایران اعتراضات در جریان هست، ولی همه ما هم میدونیم که هنوز این اعتراضات به اون اندازه میلیونی که بتونه حکومت رو سرنگون کنه نرسیده، هرچند که طبیعتا بسیاری از ایرانیان خواهان براندازی نظام جمهوری اسلامی چنین امیدی رو دارن. چه اتفاقی به نظر شما باید بیفته؟ جرقه بعدی چه هست که از این چند هزار، چند ده هزار، چند صد هزار نفر بتونه به یک تظاهرات میلیونی برسه؟ درود بر شما. من فکر میکنم جناب فرزاد مهمترین فاکتوری که ما الان پیش رو داریم گستردگی هست که فکر میکنم اگر با حرف شما موافق باشم در واقع بایستی این رو هم البته بهش اضافه کنم که تداوم هم در کنارش مهمه. ببینید تعداد روزهایی که مردم در خیابان میمونند فقط برای مردم هزینه روانی و فرسودگی نمیاره، برای نیروهای سرکوب که تعدادشون حتی در همین الان از لحاظ تعداد بسیار کمتر از مردم هستند، فقط از لحاظ تجهیزات در یک وضعیت خب میدونیم که نابرابر هستند هم میاره، یعنی اونها بیشتر فرسوده میشن، اونها تجهیزات سنگینی رو در واقع حمل میکنند، اونها مسئولیت فراوان دارن، اونها اگه میدونن که اگر به دست مردم بیفتن وضعیت بسیار وخیم خواهند داشت، خشم و در واقع اون هیجانی که بر انقلابیون در حال حاضر در خیابان هست رو اونها بهتر از هر کسی میشناسن. بنابراین ما با دو فاکتور طرف هستیم، یکی به قول شما گستردگی که خب هنوز به اون حد مطلوبی که بگیم خب امشب دیگه کار جمهوری اسلامی تمومه انگار نرسیده، حداقل در همین لحظه‌ای که من با شما دارم صحبت میکنم این نیست. و بحث مهم دیگه هم در واقع میزان خشونتی که حاکمیت به کار میبره، چون میدونه که تعداد سرکوبگران کمتره و از همه مهمتر میدونه که فعلا مردمی که در خیابان هستن هنوز دست به دفاع مشروع نزدن. دفاع مشروع یه ترم کاملا اتفاقا قانونیه، حتی از نظر بین‌المللی هم براش تعریف وجود داره که خب اون بحثش اینجا نیست، اما به صورت خیلی خلاصه و کوتاه اگر بخوام بگم یعنی مقابله به مثل با نیروهای سرکوب. چون چیزی که مهمه و در واقع انقلابیون به چشم دارن میبینن این هست که اونها اونجا نیستن برای ترساندن شما، برای سرکوب و برای کشتن. بیارید 98 رو که فرماندار قلعه حسن خان اتفاقا با یک گردن کلفتی عجیبی در اون مصاحبه با چادرش رو باز کرد و گفت ما گفتیم که هر کس اومد بزنید. این هنوز هم دستور جاری بر روی میز کار فرماندهان سرکوبگران هست و من این چیزی هم که از شاهدان اینی میشنوم بیشتر نیروهای اصطلاحاً لباس شخصی، اون چیزی که ما حالا تحت عنوان بسیج میشناسیم میاد. این خودش میتونه خبر خوبی باشه، چون این نیروها به هر حال فرسوده میشن، این نیروها خسته میشن. سن بسیار کم یکی از مهمترین فاکتورهای یکی از شهرهای مختلف مدام داره گزارش میشه که سرکوبگران فرماندهانشون سن بالاتر دارن، اما در خیلی از شهرها من جمله شهرهای شمالی با سن بسیار کم، یعنی قشنگ بچه‌ها رو که خب تحت هیجانن با یک احساس هیجان کاذب شوکر دستشون میدن، مثل اینکه امشب مثلا در رشت مدام با شوکر حمله میکردن به مردم، با باتوم حمله میکردن اگر لازم باشه. اینجاست که در واقع در نهایت شما باید فکر کنید که دفاع مشروع با کسی که به سمت شما گلوله میگیره شما نمیتونید با شعار یا با بیشرف گفتن یا یک چنین چیزهایی مقابله کنید. اینجا شما به ابزار دفاع مشروع احتیاج دارید که خب به تفصیل میتونید در فضاهای مجازی که خب هنوز چون اینترنت برقرار هست ببینید در صفحات کسانی که نیروهای در واقع آموزش دیده‌ای هستند که به مردم پیوستند، میتونن در واقع لیدرهای قابل اعتماد، مطمئن و بسیار مناسبی برای یک چنین اوضاعی باشن. من فکر میکنم در این نقطه است که این تغییر اساسی رخ میده، یعنی زمانی که حاکمیت ببینه که این خشم، ببینید ما برای انقلاب فقط به نارضایتی احتیاج نداریم، نارضایتی انگیزه رو ایجاد میکنه، انقلاب رو تداوم ایجاد میکنه، تداوم هم ابزار میخواد و بدون ابزار امکانش در واقع وجود نداره. بنابراین اینجاست که در نهایت وقتی حاکمیت ببینه که زبان زور با زور پاسخ داده میشه، من فکر میکنم که اگر داریم راجع به یک نقطه ترنوور صحبت میکنیم به اون نقطه خواهیم رسید. البته من فکر میکنم مردم خودشون بهتر از هر کسی با اون هوش اجتماعی که حالا در اون صحنه با هوش هیجانی به قول معروف پی خواهند برد که کی زمان اون هست، کمان که در گزارشاتتون من مدام میدیدم که تصمیم میگیرن چطور برای مثال گاز اشکاور رو خنثی کنن، چطور از گازوئیل استفاده کنن در خیابان برای خنثی کردن نیروهای موتورسوار و در واقع موارد ساده دفاع مشروع مانند این.
حدس میزنم برای خود نیروهای سرکوب، بالا نه فقط کسانی که در کف خیابان هستن، شاید حتی مهمتر از اون برای فرماندهان اونها هم وضعیت خود حکومت هم تعیین کننده است در تصمیمات اونها. اینطور نیست؟ چون به خصوص بعد از جنگ 12 روزه خب این چیزی که خیلی‌ها به ببر کاغذی توصیف کردن دیگه بسیار عیان‌تر شد و حدس میزنم الان اگر یک فرماندهی بخواد یک تصمیم خیلی قاطع‌تر و جدی‌تر بگیره شاید دوبار بخواد در این باره فکر بکنه، چون خود ثبات نظام هم الان به شدت زیر سوال رفته. قطعا ثبات نظام زیر سوال رفته، ولی یک چیزی جناب فرزاد که نباید فراموش کنیم، این مسئله جدیدی برای حاکمیت نیست ها. ببینید این شدت سرکوب‌ها در حدود 2000 اعدام در یک سال گذشته نشون میده حاکمیت میدونه در چه وضعیتی قرار داره. بنابراین چون این مسئله جدیدی نیست، من فکر می‌کنم ما بایستی دقت کنیم. معمولاً استراتژی حاکمیت در برخورد با اعتراضات چماق و هویجه. حالا منو ببخشید از این اصطلاح چماق و هویج استفاده می‌کنم، خیلی اصطلاح جذابی نیست، ولی اونها این رو اینجوری می‌بینن. الان برای مثال من می‌دیدم که اومدن گفتن به بازاری‌ها وعده‌های عفو مالیاتی دادن یا یک چنین چیزایی. اوج اصطلاحاً هویجی که تونستن اصلا تصور کنن در همین حد بوده و خب اون بازاری که داره در این وضعیت اقتصادی خودش رو نجات میده اونقدر هوش اقتصادی و اونقدر آینده بینی داره که بدونه خب این یه ماه، این 2 ماه با تورم حاصل از بنزین الان وضعیت این شد، با تورم حاصل از مکانیزم مارشه که تازه قراره موجش بیاد چه میشه، تورم شب بازار شب عید رو میخوای چیکار کنی. این از این. بنابراین اونچه که برای جمهوری اسلامی مونده فقط چماقه. این جمهوری اسلامی اومده اینقدر بکشه تا در واقع بمونه. بنابراین شما اولین و مهمترین نکته‌ای که باید در نظر بگیرید اینه که احتمالاً یک تغییر استراتژی در رفتار مردم برای پیروزی در واقع اون نقطه ترنوور میشه، چون اونها از اول اومدن که بکشن. می‌بینید که تمام ویدیوها هم مؤید همین هست در نوع رفتاری که با معترضان تا حالا حداقل نشون دادن. ممنونم از شما. فروغ کنعانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت آلمان. بعد از گسترش اعتراضات سراسری در ایران، ارتش اسرائیل میگه آمادگی‌هاش رو برای یک حمله احتمالی چند جبهه‌ای از طرف جمهوری اسلامی تسریع کرده. به گزارش شبکه 12 اسرائیلی، این ارزیابی بخشی از طرح چند ساله ارتش که سناریوی درگیری همزمان با ایران، حزب الله و کرانه باختری رو در نظر میگیره. بنا به این گزارش شماری از مقامات اسرائیلی نگرانند تهران برای انحراف از بحران داخلی دست به حمله غافلگیرانه بزنه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از استودیو دیگر ما در واشنگتن با ما. سمیرا، به گمانم برای اسرائیلیا طبیعیه که همه سناریوها رو در نظر بگیرن، اما یکم دور از باور به نظر میرسه که وسط این درگیری‌ها بعد از اون ضربه جنگ 12 روزه واقعا جمهوری اسلامی بخواد دست به چنین قماری بزنه. فرداد، یک طرح مشخص وجود داره که تا حول و حوش سال 2030 برای اسرائیل آمدن نگاه کردن که چشمانداز نظامی چگونه است برای این کشور و همونطور که خودت هم گفتی خب طبیعی است که اینها بخوان سناریوهای مختلف رو در نظر بگیرن. یکی از این سناریوها اینه که در چند جبهه بخوان با جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتیش بجنگند، حالا چه نیروهای نیابتی از لبنان باشن چه از سوریه باشن. فراموش هم نکنیم در 1-2 سال گذشته است که آرایش منطقه به این شکل تغییر کرده بعد از 7 اکتبر. این طرحیه که مدت‌های مدید و از سال‌های قبل این طرح چیده شده، زمانی که حزب الله به هر حال میتونست عرض اندامی انجام بده. اسد در سوریه بود، ولی سناریوهای مختلفی وجود داره. یکیش مشخصاً که در رابطه با رویارویی با جمهوری اسلامی در چندین جبهه است. الان کانال 12 اسرائیل میگه که آمادگی‌های نظامی مربوط به این سناریو رو دارن افزایش میدن، دارن تسریع میکنند که بخوان بیشتر آماده تر باشند اگر که قرار باشه چندین جبهه ایجاد بشه علیه اسرائیل از طریق جمهوری اسلامی. و بعد بخشی هم داره گزارش کانال 12 که میگه حتی ممکنه برای اولین بار اسرائیل و جمهوری اسلامی در فضا یا از فضا بخوان با هم درگیر بشن. جزئیات بیشتری ارائه نشده که منظورشون چه هست از این نوع درگیری های بی سابقه. ولی بحث این که جمهوری اسلامی در این شرایط که به لحاظ داخلی دستخوش تحولات بسیاری است، اعتراضات در جریانه، بخواد در این شرایط و بعد از تجربه جنگ 12 روزه یک حمله غافلگیرانه بکنه به اسرائیل، خب راجع به این بحث و نظرها بسیار زیاد. رسانه‌های مختلف رو که نگاه می‌کنی تحلیلگران نظرات متفاوتی رو ارائه میدن، ولی در رسانه‌های اسرائیلی این بحث جدی است یا مقام‌های نظامی اسرائیل راجع به این صحبت می‌کنن
میگیرند و میگن که ما به لحاظ نظامی باید آماده باشیم. تاریخ و تجربه به ما نشون داده که جمهوری اسلامی هر وقت در فضای قرار میگیره که رشته امور داخلی از دستش در میره، سعی میکنه با یک اقدام خارجی، حالا شاید از طریق نیروهای نیابتی، یک اقدامی رو انجام بده که بتونه فضای داخل رو در شرایط جنگی ببره، به همین خاطر فضا رو امنیتی بکنه و بتونه مردم رو شدیدتر سرکوب بکنه. اینها نکاتی است که در رسانه‌های اسرائیلی مطرح شده، ولی اینکه احتمال اینکه جمهوری اسلامی بخواد یک حمله پیش دستانه انجام بده یا نده بر ما روشن نیست. پیشتر هم وقتی مانورهایی برگزار شد، اخبار زد و نقیض آمد، اسرائیلی‌ها چنین هشداری رو میدادن، الان به خاطر اعتراضات دارن چنین هشداری رو میدن و سطح آمادگی اسرائیل بعد از 7 اکتبر در حد قرار گرفته که هر گونه تحول و تحرک زمینی از سمت جمهوری اسلامی رو جدی میگیرند و این سناریو رو پیشنهاد میکنند که ممکن جمهوری اسلامی به دنبال یک حمله غافلگیرانه باشه، حالا چه به شکل مستقیم چه از طریق نیابتی ها. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن دی سی. شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا، به ما پیوسته. آقای سمی، چه دلیلی باید داشته باشه، چه منطقی میتونه داشته باشه که واقعا جمهوری اسلامی بخواد دست به یک حمله پیش دستانه بزنه؟ با عرض ادب حضور شما جناب فرزاد بسیار گرامی و عرض شادباش سال نو میلادی و به مردم عزیز ایران. بایستی عرض بکنم جمهوری اسلامی الان خودش رو در یک موقعیت سختی میبینه که در حقیقت اون ساختار موجودیتش در حال لرزش هست. جمهوری اسلامی این رو درک کرده که اعتراضات مردم هر چند وقت یک بار داره بیشتر میشه و حتی در شهرهای کوچکتری که قبلا مردم اعتراضاتشون اینقدر متبلور نبوده الان بالا گرفته و خود آقای پزشکیان هم آمده در مورد مسائل اقتصادی، در مورد مسائل اجتماعی یک سری صحبت‌هایی کرده که ضد و نقیض‌هایی داره. پس اگر اینا رو همه رو کنار هم بگذاریم ما رو به این نتیجه میرسونه جمهوری اسلامی میخواد از این موقعیتی که الان خودش برای خودش ایجاد کرده فرار بکنه. بهترین راه فرار چیه؟ بیاد صورت جلسه رو عوض بکنه، بیاد یک اقدامی بکنه که مردم رو یک وادار به پناه گرفتن بکنه، یعنی کشور رو به سوی یک نبرد نظامی بکنه که مردم مجبور بشن برای حفظ جان خودشون برن در پناهگاه‌ها و برن در خونه‌ها. پس اعتراضات فروکش میکنه و یه مقدار زیادی هم توجهات رو از تمامی نابخردی‌ها و کاستی‌های جمهوری اسلامی کم میکنه. این ما رو میرسونه به اون جایی که چند روز پیش شمخانی هم در صحبت خودش گفته بود که ما نیازی نداریم که حمله‌ای بخواد صورت بگیره، ما شاید بخوایم که در پیش از صورت گرفتن یک حمله‌ای اون تهدیدها رو تعیین تکلیف بکنیم. یعنی در حقیقت داره شاخشونه میکشه برای اسرائیل و ایالات متحده. آقای ترامپ هم که در صحبت خودش در مارالاگو و در حضور آقای نتانیاهو اعلام کرد که اگر جمهوری اسلامی دست به عمل نابخردانه‌ای بزنه ما به صورت کلی نابودش میکنیم. پس هیچ جای شک و شبهه‌ای باقی نمیگذاره که جمهوری اسلامی میخواد یک راه فراری برای خودش پیدا بکنه. بهتر از ایجاد یک جنگ سوری هم چه چیزی براش. میفهمم اون داستان راه فرار رو و اینکه اگر تنش در داخل خیلی زیاد باشه یک درگیری خارجی شاید بتونه کمک بکنه، اما این درگیری خارجی مثل حمله به تأسیسات آرامکو در عربستان که نیست. اگر جنگ 12 روزه درسی به ما داده باشه اینه که اسرائیلی‌ها به این سادگی‌ها موقعی که ایران حمله نکرده بود هم کنار نیامدن با جمهوری اسلامی، وای به حال اینکه ایران بخواد یک طرفه حمله بکنه. ببینید جمهوری اسلامی این خرد رو نداره که بیاد این رو درک بکنه، چون ما دیدیم در پیامد جنگ 12 روزه هم جمهوری اسلامی به کرات آمدن اعلام کردن ما پیروز این جنگ بودیم، ما اسرائیل رو از بین بردیم، ما چند تا هواپیمای F-35 اسرائیلی رو نابود کردیم، چند تا از خلبان‌هاشون رو به اسارت گرفتیم. حالا هیچ کم واقعیت اونها رو که ندید، ولی این دروغگویی‌هایی که برای خودشون گفتن دیگه ملکه ذهنشون شده و جمهوری اسلامی این رو درک نمی‌کنه که ایالات متحده و اسرائیل با اینها شوخی ندارن. همونجوری که در گزارش بانو قرایی هم فرمودن
دولت اسرائیل داره یک برنامه بلند مدتی رو تهیه و تدوین میکنه که در مورد ساختار وجودی جمهوری اسلامی هم تصمیم گیری هایی شده. یعنی در حقیقت جمهوری اسلامی رو به عنوان یک خطر مبرز شناختن و مقابله کردن با جمهوری اسلامی رو در دستور عمل خودشون قرار دادن. جمهوری اسلامی هم به ما بارها و بارها نشون داده که توانایی درک عمق فاجعه رو نداره. این از یک طرفه. از طرف دیگر هم تصمیم گیری در رده های بالای جمهوری اسلامی دچار تشتت بسیار بالایی شده. الان خامنه ای یک حرفی میزنه، پزشکیان یک حرف دیگری میزنه. حالا قبول دارم که هر کسی حرف پزشکیان رو براش اهمیت و ارزش قائل نیست، اما رده های دیگر هم هر کدامشون حرفی میزنن. حتی همین امروز آقای علم‌الهدی در مشهد اعلام کرده که اصلا حجاب مشکل اصلی ما نیست. یعنی در حقیقت ببینید داره نشون میده که رده‌های بالای نظام دچار یک تشتت افکاری شدن که هیچ کسی خط بالایی رو نمیخونه و ضمناً چون خامنه‌ای هم قدرتش از بین رفته هست به خاطر اینی که خودش رو پنهان کرده، افراد درجه یک نظام هم برای خودشون دارن ساز خودشون بزنن. یه سوالی میخوام ازتون بپرسم آقای سمی، از زاویه کاملا معکوس این بحثی که الان داریم. گزارش‌هایی هست در رسانه‌های اسرائیلی که میگن آقای نتانیاهو تصمیم گرفته فعلا حرف و مداخلی در مورد اعتراضات در ایران نکنه به خاطر اینکه این نگرانی رو داره که هر نوع اظهار نظری ممکنه ظن این رو ایجاد بکنه که اسرائیلی‌ها میخوان نقشی بازی بکنن یا نقشی دارن در این اعتراضات. اما ادامه اعتراضات این چنینی اگر به اندازه نرسه که حکومت رو ساقط بکنه، از طرف دیگه احتمال جنگ رو به نظرتون کم نمی‌کنه؟ چون همینطور که آقای نتانیاهو گفته نمیخواد حرفی بزنه، فکر نمی‌کنید اونها رو در موقعیت دشواری برای یک حمله غافلگیر کننده هم قرار میده تا زمانی که خیابان‌های ایران شلوغ هست؟ ببینید اگر یه ذره برگردیم به عقب، در پیامد خیزش سال 1388 ایالات متحده و سایر کشورها تصمیم گرفتن حرفی نزنن که جمهوری اسلامی نیاد مردم رو متهم بکنه که اینها عوامل ایالات متحده هستن. جمهوری اسلامی این کار رو کرد. پس اون عامل پروپاگاندای جمهوری اسلامی که بخواد بیاد بگه این یک فشار خارجی است یا اسرائیل میخواد به ما حمله بکنه، اون همیشه وجود داره، چه حرف بزنن چه حرف نزنن. من بر این باور هستم که اون چه که الان از جانب آقای نتانیاهو اعلام شده یک مقداری برنامه‌ریزی استراتژیک پشت صحنه هست که در حقیقت به جمهوری اسلامی هم یک امید واهی بده که دولت‌های غربی در صدد حمله‌ای نیستن یا حداقل برنامه‌ای ندارن و میخوان ببینن که اتفاقات به چه صورتی پیش میره. جمهوری اسلامی رو الان غربی‌ها دارن در یک محوطه‌ای قرار میدن، یک تله‌ای در حقیقت دارن براشون میگذارن که جمهوری اسلامی راه پس و پیش نداشته باشه. در حال حاضر حکومت علی خامنه‌ای به این نتیجه رسیده که برای بقای خودش باید از هر گونه رفتاری استفاده بکنه، حالا ضد و نقیض هم باشه. پزشکیان یک چیزی بگه، عراقچی یک چیزی بگه، خود خامنه‌ای نقیض اونها رو اعلام بکنه. اینها همگیشون میخوان سعی بکنن که طرز فکر غربی ها رو عوض بکنن، ولی غربی ها هم بر این باور هستن که حنای جمهوری اسلامی دیگه رنگی نداره و دارن برنامه‌ریزی های خودشون رو پشت صحنه انجام. ممنونم از شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. تا دقایق دیگر ساعت 11 بعد خواهیم گشت. اجازه بدید برنامه رو با تصاویر زنده از مراسم تحلیف زهران ممدانی شهردار مسلمان نیویورک به پایان ببریم. حدود 1 رو به دیگه ساعت 11 دوباره با تازه ترین ها از تحولات در ایران برمیگردیم. We are proud to swear in the people's voice, the people's champion, our public advocate, Mr. Jumaane D. Williams.